کسانی که اسلام را بر بی‌علمی، بر جهالت، بر ضد خواندن و مطالعه و امثالهم صفت میکنند، در حقیقت یا دوستان جاهل یا دشمنان کینه‌توز و ذی هدف هستند. چرا وقتی که حرف اول اسلام این باشه که اقرأ، تو چطور او را بر بی‌علمی و عدم دانش صفت میکنی، در حالی که ما در سیرت و اسوه رحمت للعالمین محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم داریم. زمانی که پیامبر صلی الله علیه و سلم در غزوات از مشرکین اسیر می گرفت، در اسرای اول فیصلهش همین بود: هر اسیری که خواندن و نوشتن را به 10 فرد از افراد ما یاد بده او آزاد است. آزادی یک اسیر را منوط و مربوط می ساخت برای تعلیم و تعلم، برای فراگیری علم از او اسیر. از اینجا چه معلوم شد؟ از اینجا این معلوم شد اگر محصل ما امریکا میره از استاد کافر عیسوی، کافر یهودی علم می آموزه، اشکال نداره، ولی یک شرط داره که جاسوس نشود. اما بسیار بعید است که انسان در اونجا به طور ویژه تربیه شود و جاسوس نشود. این خیلی بعید است. به خاطر بعید است که چرا مصرف میکنن؟ یعنی چرا مصرف؟ خصوصا به طور ویژه، به طور خاص، به طور فاست کلاس و امثال. به نمیشه اگر جاسوس شد خود دیگه مجبور بگیم که کافرم میشه، دیگه چاره نداره. یعنی خداوند جل جلاله توسط پیامبرش به این امت از زبان پیامبر چنین میگه. پیامبر میگه اطلب العلم من المهد الى اللحد. این سخن پیامبر است. اما سعدی بزرگ شیخ اسلام رحمت الله علیه این گوهرهای نایاب پیامبر را در قالب نظم بسیج کرده و منظومه ساخته. چنین گفت پیغمبر راستگوی: ز گهواره تا گور دانش بجوی. چنین گفت پیغمبر راستگوی: ز گهواره تا گور دانش بجوی. اطلب العلم من المهد الى اللحد. مهد در زبان عربی گهواره را میگه. ز گهواره لحد، و لحد ما و شما هم لحد میگیم. قبر لحد گفته میشه. لحد هم عربی است، قبر هم عربی است. فارسیش گور است. گور گورستان، قبر قبرستان. فارسیش گور است. ما واژه قبر در فارسی گور داره. قبر خودش عربی است، فارسی نیست. من المهد الى اللحد، تا لحد. وقتی که یک دین، یک مذهب، یک سیستم به تو میگه از گهواره تا گور دانش بیاموز، چطور مخالف دین بوده میتواند؟ چطور خلاف منطق، خلاف عقل و دانش و خلاف منطق، خصوصا منطق وحی است. باز هم یا دوستان جاهل یا دشمنان هنرپیشه، کسانی که این اعتراض به اسلام میکنن که اسلام مخالف علم است، مخالف دانش است، مخالف این و آن است، بازم یا دوستان جاهل و یا دشمنان مکار و هنرپیشه هستند. دو قسم هستند، بس خلاص، دیگر کسانی نیست. در حالی که خداوند جلت عظمته جای دیگری میفرماید: یرفع الله الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات. یرفع الله الذین آمنوا. الله جل جلاله بلند میبرد
درجه کسانی را که ایمان آوردن. ایمان آوردن. یک چیز براتان به عرض برسانم تا جایی که بنده حقیر مطالعه دارم، در برابر ایمان معادل چیزی ما نداره. معادل ایمان چیزی باشه که او با ایمان معادل شوه پیدا نیست. به همین خاطر خداوند جلت عظمته در یک جای قرآن کریم می‌فرماید کسانی که کافر شدند و کافر مردند و این کافرین اگر بخواهند خود را از عذاب روز قیامت نجات بدهند، به اندازه پری روی زمین ملء الارض ذهبا، به اندازه پری روی زمین به خدا طلا بدن که در بدل ایمانشان محاسبه شوه، خدا قبول نمیکنه. ببینید به اندازه پری زمین طلا. در عصر حاضر ما و شما 1 گرم طلا چند است؟ 3000. 1 گرم 3000. به اندازه پری زمین جز خدا حسابش دیگه کسی پیدا کرده نمیتونه، مگر اینکه چندین سال بشینن و او رو وزن کنن و بعد حساب به حساب طلا. خدا میگه اینم در برابر ایمان محاسبه نمیکنه، یعنی ارزش نداره. پس معلوم شد که ارزشمندترین چیز نزد خدا ایمان و بنده مؤمن است، که جمعه دیگه هم گفتم که انسان مؤمن پیش خدا ارزش داره، چه ما بخواهیم چه نخواهیم، چه کافرها بخواهند چه نخواهند، چه دشمنای اسلام قبول کنه چه نکنه. ایمان و مؤمن پیش خدا ارزش ویژه داره، ارزش خاص داره. به همین خاطر میفرد یرفع الله الذین آمنوا منکم، خداوند بلند برده هست، بلند میبرد درجای کسانی را که از شما ایمان آوردن. ببین اول ایمان ایسه میگذارن، والذین از بین مؤمنین کیها را با بلندتر میبرن، اوتوا العلم درجات، و به کسایی که علم داده شده با درجه اونها بالاتر است. چون در ایمان کلگی مستقیم و مستوی مشترک هستیم، که عالم هم باشه اهل ایمان است، جاهل هم باشه اهل ایمان است. خداوند جل جلاله با یک نزاکت زیبا، با یک باریکی، با یک ظرافت زیبایی در این آیه مبارکه ایتو به کار رفته هست که اول مؤمنین یک نوع خودش با درجهش جدا کرد، بعد از او اهل علم درجه هایش بلند. از اینجا هم چی معلوم میشه؟ تشویق و ترغیب خداوند به کسب علم، به کسب دانش، به کسب علوم. یرفع الله الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم، خداوند بلند میبرد از شما درجه کسانی که ایمان آوردن. از سایر بشریت درجه مؤمنین بلند است. والذین اوتوا العلم درجات، و کسانی که اهل علمند درجه اونها بالاتر، چندین درجات باید جمع درجات، جمع درجه، چندین درجهشان بالاتر است. و ما در قرآن عظیم الشأن داریم خداوند جلت عظمته وجود و پیکر حضرت آدم علیه السلام را وقتی که جان بخشید و روح بخشید، وقتی که او به عالم امکان آمد، وقتی که صاحب حرکت شد و علم آدم الاسماء کلها،
ثم عرضهم فقال انبئونی باسماء هؤلاء ان کنتم صادقین. اول که خداوند آدم علیه السلام می آفرید، الله جل جلاله به ملائکه گفت من آدم می آفرینم. ملائکه اعتراض کردند که اگر غرض و فلسفه و حکمت عبادت باشه، نحن نسبحک و نقدس لک، ما تسبیح میگیم. خداوند را ایتون ملائکه هست که از روزی که آفریده شده در رکوس تا که قیامت میشه در رکوس، چنان ملائکه است مثل درخت استاده هست از روزی که آفریده شده تا روزی که میره. انواع گوناگون ملک، انواع گوناگون. نحن نسبحک و نقدس لک، ما تسبیح تو را میگوییم و تو را از شرک مشرکین و کفر کافرین تقدیس میکنیم. الله جل عظمته گفت اینی اعلم ما لا تعلمون، چیزی دیگه من میفهمم شما نمیفهمید. من میآفرینم، خلاص میآفرینم. آدم علیه السلام آفریده شد، آدم علیه السلام آفریده شد و علم آدم الاسماء کلها. خداوند جل عظمته برای آدم علیه السلام تعلیم اسما کرد. تعلیم اسما چی معنی؟ اسما را به ملک هم عرضه کرد، به آدم علیه السلام هم عرضه کرد، ولی آخذه آدم علیه السلام و حافظه آدم علیه السلام به اندازه قوی بود که تمام اسما را حفظ کرد، اما ملک نتوانست. بعد وقت امتحان که شد، خداوند ملائکه گفت اسمای این اشیاء رو چی نام دارن؟ گفتن ما نمیفهمیم. آدم علیه السلام گفت انبیهم باسمائهم، ای آدم تو برشان بگو. آدم علیه السلام استاد شد، مثل یک معلم مدبر و با تجربه تمام اسمای مسمیات دنیا را برای او تشریح کرد. حضرت حافظ جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه نوشته میگه که حتی القصع و القصیعه، حتی کاسه بزرگ، کاسه میگه طبق، کاسه خرد که پشقا، حتی اینها را هم خداوند برشان آموخت. یعنی محض فهمیدن یک شیء یک علم است. علم اسما را خداوند با آدم السلام آموخت که در اینجا فهمید برتری آدم علیه السلام بر ملک ثابت شد. عجز ملک در برابر آدم علیه السلام، نتوانستن جواب بدن، عاجز شدن. بعد خداوند جل جلاله برشان سجده داد. آدم علیه السلام مسجود ملائک گشت. برای چی؟ ظاهرا برای علم. اینجا اعتراضی است که سجده به غیر الله شرک است و کفر است و امثالهم، او جوابهای هم شدگی هست که این سجده در او وقت شرک نبوده، یک جوابی، و یا اینکه سجده برای خدا بوده نه برای آدم علیه السلام. اما آدم علیه السلام طرف سجده واقع شده. مثل چه رقم؟ مثل که ما نماز میخوانیم به کدام سمت؟ کعبه شریفه، به طرف کعبه دور میخوریم، به سمت قبله، چون راه عبادت ما همین طور است. خداوند گفت چینل عبادت از همین جاست. اگر ما این طرف نماز بخوانیم، با وجود که همین سمت هم به کعبه میره، این سمت موازی است، مستقیم به کعبه میره، ولی این سمت قابل قبول نیست مگر در حین ضرورت. حین ضرورت این شرط ساقط است. ضرورت جنگی است یا ضرورت جهل است. هرچی که تحرا میکنی فکر قبله کدام طرف است، در وسط بحر هستی، در یکی از اقیانوس ها گیر ماندی، نمیفهمی قبله کدام طرف است، توجه میکنی فکر میکنی شاید قبله امیس رو باشد، یا الله نمازت میخوانی، قبول است، مشکل نیست. اگر بدون تحرا بخوانی، تحرا به معنی فکر کردن، بعد برای ثابت که قبله طرف نبود، سر لازم الاعاده است، بعد اعاده بکنی. چرا از اول تحرا میکردی؟ تحرا به معنی اجتهاد، تلاش و کوشش. تو اجتهاد خود کردی اما به حق نرسی. اینجا هم میبینیم در آیین قدسی اسلام گفته شده بهتریت و برتریت آدم علیه السلام به واسطه چی شد؟ به واسطه علم. علم خداوند علم اسما را برش یاد داد و اون مسجود ملائکه.